خب سلام، امیدوارم حالتون خوب باشه. این مشتری پیشم اومده بود بعد از 2 ماه. ژلیششون میبینه که ژلیش و طراحیشون چقدر خوب مونده بود و من اومدم با سرسوهان الماسه کرومیم اومدم کامل پاک کردم. از سمت کوتیکول به سمت لبه آزاد ناخن و از سمت راست به چپ میکشیم. و من اینجا خب یه مشتری ساده که میخواست ژلیش انجام بده و ژلیشش فقط 190 تومن ازش گرفتم. به همین دلیل ما اینجا پدیکور روسی انجام نمیدیم. پدیکور در حد خیلی ساده انجام میدیم، در حدی که ناخنشون تمیز، مرتب و بدون کوتیکول باشه. و اگر شما بخوای هزینه بیشتری مثل 300 یا 500 تومن ژلیش و پدیکور رو بگیرید، میتونید حالا پدیکور روسی انجام بدید. من این ویدیو رو میذارم شما ببینید، سوال داشتین کامنت کنید، سابسکرایب و لایک هم یادتون نره. دقت کنید که اینجا میخواین انجام بدین به یک نقطه گیر ندید، چند بار رفت و برگشت این کار رو انجام بدید و با سرسوهان الماسه شنی که دور آبی هستش من این کار رو انجام دادم. البته که تیزیش رفته، توی ویدیوهای قبلی حتی پلیلیست برین من گذاشتم که سرسوهان مانیکور چطوری تیز کنید با وافر، و اینکه من الان دارم ناخنگیر کوتاه میکنم، سوهان میکشم که مرتب بشه.
فقط خنک کننده براشون زدیم الان و اینکه ماساژ میدیم. یه چند دقیقه که موند خودشون احساس خنکی کردن برمیداریم و کرم میزنیم، حالا آبرسان یا روغن یا هر چیزی که خودتون بعد پدیکور استفاده میکنید.